نه خودم میبرم. سلام. خوبی؟ متشکرم. ممنون. خوش اومدی. ما واحد 2 هستیم. سلام. آقا چی کار میکنی؟ حواست کجاست؟ بی زحمت ببین کیه. شهر شد. سلام داداش، نوکرم. گفتم شب اول اومدین شاید افتاری درست درمانی نداشته باشین. ناقابله، بفرمایید. سلام بفرمایید. آخه ما بفرمایید. دست شما درد نکنه. نوشه جان، ناقابله. بایزتون. یا علی قبول باشه. خداحافظ شما. نوکرم. آقا ببخشید شما واحد چند بودی؟ واحد 2. قبول باشه. دستتون درد نکنه. علی کی بود؟ همسایه افتاری آورده بود. تو رو خدا؟ جدی میگی؟ باور کن. نه آقا سبزی آورده. واحدشون رو پرسیدی؟ آره